حالت راحت. سلام آقا امیر. سلام. گردنت شد آقا امیر. اینو مالش کن. بیا یه جایی بهت میخوام معرفی کنم، گردن بخوری جاش نمونه. مطمئنی؟ آره بیا. بیکن 90%، 180 گرم گوشت گوساله، 180 گرم برگر، چوریتسو 90%. اینم 2 تا برگره خوشمزه با 3 لایه پنیر. داستان ما اینجا تموم نمیشه، با این برگرها کار داریم. بیا تا بهت نشون بدم. برگرها که کامل پخته شد، بعد پشمندش میایم اینجا کرمالیش میکنیم، میره واسه گیری. اون چوریتسوه بود گفتم اینجا پیداش نمیکنی. اینجا کره میخوره میره رو گیری. دبل هم که مخصوص اوناییه که گوشتو خیلی دوست دارم، میره رو گریل. خب چوریتسو برگر، بیکن برگر، دبل برگر واسه اونایی که شکموترن. اینم اونی که قولشو بهت داده بودم، گردن برگر. شاید جاش نمونه ولی مطمئن باش تا مدت ها مزهش تو دهنت میمونه، اینو قول میدم. اینجا برگرها به سبک آمریکایی سرو میشه، یعنی پک کاهو و گوجه و خیارشور کنار برگره، به خاطر اینکه خیارشور طعم گوشت رو عوض میکنه. اینجا میخوان خیالتون راحت باشه که چه کیفیت گوشتی رو میخورید. راستی این سسا تمامشون سسای دستساز مجموعه است. سس سیر، سس مخصوص، سس کچاپ و سس تندم که کنارش هست. این فلفلا رو هم اگر دوست داشته باشید میتونید کنارش بخورید.